شما هم تموم پرنده ها رو به چش گنجشگاه کوچیک و بزرگ میشناسین. وقتی با سبک زندگی پرنده ها آشنا میشیم، تازه اون موقع است که اسیر و عاشقشون میشیم. تازه میفهمیم این همسایه هامون که همه جا هستن چجوری مهاجرت میکنن، چه ویژگیایی دارن. همه اینا ما رو بیشتر کنجکاو میکنه. کلا چند تا پرنده داریم و چرا باید وایسیم و نگاشون کنیم؟ میدونستین این خودش یه شاخه‌ای از گردشگریه؟ پرنده نگری. بله. با من همراه باشین که این یکی از خاص‌ترین اپیزودهای این چنله. پرنده نگری یه مقوله‌ایه که تو ایران جدیده، اما خب تو کشورهای دیگه خیلی پرطرف داره. این پرنده نگرا تا به هم میرسن این لایف لیستشون رو وا میکنن، میگن که تو چند تا پرنده دیدی؟ اون یکی میگه من فلان قد، اون یکی میگه من تو بیشتر دیدم. بعد اینجوری خلاصه کلی میخونن. حالا وقتی میبینیم که پرنده ها چقدر شبیه ما هستن، بیشتر در موردشون کنجکاو میشیم. مخصوصا که خیلی شبیه ما سفردوستا هستن. بیشتر از 70% پرنده های ایران سفر میکنن و اینکه چجوری و چطور سفر میکنن این خودش یه مقوله خیلی هیجان انگیزه. یه پرنده هست به اسم سسک بیدی. این کلا 15 گرمه. سفرش از سیبری شروع میکنه تا قاره آفریقا. جالبش اینه که 2 قاره رو طی میکنه و کلا 7 گرم چربی میسوزونه. این پرنده کل نقشه آسمون رو بلد و هر سال هم این سفرش رو تکرار میکنه. یه نکته دیگه که راجع به یک سری از پرنده ها وجود داره اینه که به صورت دست جمعی پرواز میکنن و معمولاً پرنده‌ای که با تجربه تره جلو وای میسته و بی تجربه عقب صف وای میستن. میدونین پرنده‌ای که بیشترین مسافت رو طی میکنه پرستوی دریای قطبیه. این پرنده سالی 80,000 کیلومتر سفر میکنه. کلا هم اندازه کف دسته. خلاصه اینجوری بهتون بگم که پرنده‌گری یکی از شاخه‌های طبیعت‌گردیه و حدوداً توی اروپا 5 میلیون پرنده‌نگر ما داریم. تالاب‌ها یکی از بهترین مناطقی هستن که شما میتونین پرنده‌ها رو ببینین. اما خب شما که مثلا حال نداری تکون بخوری، تا بقالی سر کوچه هم بری میتونی آسمون رو نگاه کنی، دور و اطرافتو نگاه کنی، یه چند تا پرنده ببینی و بهونه نیار. این به بعد به این کوچولوهای بالدار بیشتر توجه کن. کشورمون ایران یه عالمه طالاب جالب داره که بسیار مناسب پرنده نگریه و اینکه شما حالا هر جای کشور باشین، شمال، غرب، شرق، جنوب، هر جا که باشین ما ایستگاه‌های پرنده نگری داریم. یکیش طالاب میان کاله یا میان قلعه هست که احتمالاً خبرای شکارهای بی‌رویه این پرنده ها رو شنیدین که خیلی هم دردناکه. شما از اوایل شهریور تا اوایل دی میتونین برین اونجا و کلی پرنده ببینین و یه جورایی اونجا زیستگاه دائمی یه سری از انواع پرنده هاست. 60% پرنده های سیبری میان و اونجا برای مدت کوتاهی اتراق میکنن. هر ساله بیشتر از 100,000 پرنده وارد طالاب فریدون کنار میشن و به خاطر همین این یکی از غنی‌ترین اکوسیستم های طالابی شمال کشوره. کلی از پرنده نگرا و عکاسای حیات وحش میرن اونجا و حسابی لذت میبرن. فقط بخوام یه نوشو به شما بگم، پرنده‌ای به اسم امید که در واقع آخرین دورنای زنده جهانه. نکته غم انگیزش اینه که دورناها کلاً پرنده‌ای هستن که همیشه زندگی اجتماعی داشتن و گروهی پرواز میکردن و اینا، اما الان حدود 15 ساله که این دورنا تنها سفر میکنه و بهش لقب آخرین دورنای سیبری رو دادن.
یه برج پرنده نگری هم توی هرمزگان داریم که در محدوده ذخیره‌گاه جنگل‌های هراست. این طرح گردشگری خلاقانه باعث جذب کلی توریست داخلی و خارجی شده تا برن و از این سویت‌های شناور روی آب لذت ببرن. پاییز و زمستون و بهارم فصل مناسبی برای دیدن این برج پرنده نگری توی قشم هست. از تالاب انزلی گیلان براتون نگم. توی این تالاب کلی پرنده زمستان گذران، تابستان گذران، مهاجر عبوری، مقیم و سرگردان میتونین ببینید. حالا اگه رفتین انزلی علاوه بر این چیزا خیلی جاذبه های دیگه هم داره. انزلی رو با گلای لاله مردابیش هم میشناسن که میتونین ببینین و لذت ببرین. کلاً گیلان و مازندران دو استانی هستن که تعداد زیستگاه‌هاشون خیلی زیاده و شما میتونین به جاهای مختلف سر بزنین و حالا علاوه بر پرنده جانوران گونه‌های مختلف دیگه هم ببینین. مثلا از بقیه پناهگاه ها میتونم به پناهگاه سلکه توی گیلان، پارک ملی بوچاق و تالاب استیل آستارا رو بهتون پیشنهاد بدم. کسایی که تو جنوب زندگی میکنن من تالاب مرزی هویزه یا هورالعظیم رو بهتون پیشنهاد میدم. البته بهتون بگم یه مقدار باید مطمئن باشین و سعی کنین با تور یا افراد محلی اونجا برین داخل تالاب، چون اونجا قبلا جز منطقه جنگی بوده و همچنان هم یه سری مهمات عمل نکرده توش وجود داره، پس باید خیلی مراقب باشین. برای کسایی که کلا به حیات وحش علاقه دارن یکی از بهترین تالاراست. حالا چرا برای پرنده نگری باید بریم تالاب میغان عراق؟ به خاطر اینکه یکی از مهمترین زیستگاه‌های پرنده هاست. در قدیمم تالاب میغان به نمکزار فرحان مشهور بوده. میغان به معنی خوشباوره. منظره تالاب موقع طلوع و غروب خورشیدم خیلی منظره خاص و دیدنیه که اگه عکاس هم باشین میتونین لحظات نابی رو ثبت کنین. در آخرم میخوام به استان جذاب سیستان و بلوچستان اشاره کنم که یه ایستگاه پرنده نگری جذاب داره به اسم خلیج گواتر که یه اکوسیستم خیلی غنیه. شما علاوه بر پرنده میتونین از رقص دلفین هم لذت ببرین. حالا اگر رفتین سیستان بلوچستان یه تالابی هم داره به اسم تالاب صورتی که یه جوری که وقتی بهش نگاه میکنین انگار دارین به مخلوطی از شیر و توت فرنگی نگاه میکنین، انقدر خوشگل و جذاب و بامزه است. آب تالاب لیپار به خاطر حضور باکتری ها و پلانکتون های گیاهی به رنگ صورتی در اومده و یکی از شورترین آبگیرهای ایران محسوب میشه که به عنوان دریاچه صورتی چابهارم مشهوره. حالا خلاصه رفتین اونجا یاد منو بیادین، جای منم خالی کنین و منو حمایت کنین تا براتون بیشتر از این جاهای جالب کشورمونم بگم.